که شما این سوال رو مطرح کرده که پس چرا مردم ایران طرفدار پهلوی هن؟ اولا من نمیدونم کی که چه آماری رو گرفت که به ما بگه چند درصد مردم ایران طرفدار پهلوی هن. حتی یک دونه هم آمار وجود نداره. عزیزان من، اولا اونایی که در سن سال من هن که با شاه زندگی کردن و با پهلوی زندگی کردن، خب باقیت ها رو میدونن. حالا طرف میاد بگه آقا پهلوی خوب بود، چرا خوب بود؟ چهار تا عکس و چهار تا فیلم من و تو به اینا نشون داده، دخترهای خوشگل رو نشون میده و میشه پهلوی خوبه. و کسی هم نیومده بگه خاطر خانواده تو دوره پهلوی 80% روستاهای ایران برق و آب نداشتن که درجه سواد 35-36% بود، که فقط 40,000 زن تحصیل کرده دانشگاهی داشتیم، که فقط 40 کیلومتر راه داشتیم که بین تهران و کرج بود میگفتن اتوبان. الان تمام شهرهای ایران به هم وصله. میخوام بگم که هیچ مثلا ما پزشک زمان شاه از هندوستان، پاکستان و بنگلادش وارد میکردیم. اصلا کسانی که در مورد پهلوی حرف میزنن دارن بهشون میگیم sleep walking، یعنی تو خواب، آدمی که تو خواب راه میره بعد یه چیزایی رو میبینه. این همچه آدمیه. البته آقای دکتر شما اینا رو جدی نگیرید. برای اینکه ما من دارم بهت آمار و ارقام میدم. من یه چند تا نکته رو بگم خدمتتون. میگم پهلوی درست. میگم آقای پهلوی چیکار کرد؟ برو تو بهداشت رو نگاه کن، آموزش رو نگاه کن، راه و ساختمون رو نگاه کن. برو، من که میدونم هر چی رو که میخوای نگاه کنی. ولی امیر احمدی وقتی که به اون دوران نگاه میکنه و حاشیه نشینای تهران نگاه میکنه که بدبخت بیچاره بود. ما چیزی برام حلبی آباد داشتیم درست چسبیده به تهران. نازی آبادی که الان میبینی زمان شام میدیدی واقعا وحشت میکردی. نصف تهران، جنوب تهران فاحشه خانه بود.